امروز جامعه شناسان میگن که در 20 سال آینده جامعه جهانی را 3 خطر جدی تهدید میکند. یکم الحاد یعنی بیدینی، دوم همجنسگرایی و سوم قانونی کردن استعمال مواد مخدر. با همچون مسلمان باید چیکار کنیم که نسل های آینده ما به این بیماری ها مبتلا نشوند؟ برای پیشگیری از این بیماری ها باید فرزندان خودمان را عقیده آموزانیم، ایمان آموزانیم، علاقه با خدا آموزانیم، با آنها قرآن و سنت را همچون دستورالعمل زندگی تلقین کنیم تا اینکه بچه‌های ما به این بلا گرفتار نشوند. حالا ما مسلمان ها از 3 جهت از دیگرها قفا مانده هستیم. یکم از جهت تکنیکی، دوم از جهت فکری، سوم از جهت سلوکی. بنابراین باید بالای این 3 نکته سخت کار کنیم تا اینکه توانیم که این 3 وبایی که آینده ملت اسلام را انتظار است پیشگیری کنیم و فرزندان خودمان را تربیت نیک و صالح دهیم. یا ایها الذین آمنوا قوا انفسکم و اهلیکم نارا وقودها الناس والحجارة عليها ملائكة غلاظ شداد لا يعصون الله ما أمرهم ويفعلون ما يؤمرون.